خاله جون، همه چی درست میشه. من مطمئنم. من چقدر بهت ظلم کردم دختر گلم. بعد تو داری همه این کارا رو برای فؤاد میکنی. این حرفو نزنین. منو ببخش دخترم. ولی چطور میخوای منو ببخشی؟ خدا هم منو نمیتونه ببخشه دیگه. اینطوری نکنین. این چه حرفیه میزنی؟ من هم خیلی به فؤاد ظلم کردم، هم خیلی به تو. الانم دارم نتیجه لجبازیمو میبینم. بچم افتاده تو چنگ اون هیولا و نمیتونه. این قضیه چقدر عجیبه. همون که پشت تلفن به هم گفتین. تو حرفمو باور کن دخترم. من خودم دیدم اون هیولا چه بلایی سر ماریا آورد. دارم راست میگم. منو ببخش دخترم. کارین زود باش دخترم، اونا وای نمیستن، فقط اومدن تو رو ببینن. این کجا رفته؟ فؤاد از وقتی که از این خونه رفته خیلی عوض شده دخترم. اون فؤاد همون فؤاد قبلی نیست. اصلا این دیوونه ها شده. من و خالد نمیفهمیدیم چه خبره دقیقا. یه بار شیرینیا تو خونه غیب میشد، یه بار درا قفل میشدن. ما چیزی متوجه نشدیم اصلا. بعد یه روز فؤاد خودش بهم گفت که تو خونه روبرویی عروس اون هیولا بوده، تو خونه عالم‌آرا و جهان‌آرا. عالم‌آرا و جهان‌آرا؟ شنیدم اونا جن دارن. مردم میان ازشون دعا میگیرن چون که اجنه کاراشونو انجام میدن براشون. شما هم دیدینشون؟ آره دخترم. منم میرفتم برای فؤاد دعا بگیرم و حالا الان به خاطر همه اون حرفام ازت عذرخواهی میکنم. من برای این میرفتم دعا بگیرم که فؤاد تو رو ول کنه و یه زندگی جدید شروع کنه، با ماریا هم ازدواج کنه. منو ببخش کاره. برای همینه که همه این اتفاقا داره برام میفته. دخترای احمقی مثل تو وقتی میفهمن که دیگه آب از سرشون گذشته. ولی من واقعا از حرفای شما سر در نمیارم. لطفاً مشکلمو حل کنید آقا. کاری از من بر نمیاد، کار خودته. اگه تو نمیفهمی پس کی باید بفهمه؟ هیچ کس نمیتونه نجاتش بده. آخه من کیو باید نجات بدم؟ اصلا نمیفهم. اون روی سرش سوار شده و دوتا دستاشو گذاشته روی چشماش. نه اون میتونه چیزی ببینه، نه کسی میتونه اونو ببینه. من خیلی تنها شدم دخترم. خالد که اصلا اهمیتی به حرفام نمیده. امروزم که باهات حرف زدم دلم سبک شد به خدا. تو که از حرفام بد برداشت نکردی دخترم. تو خودت باباجی رو تو خواب دیده بودی. من همه حرفاتون رو باور میکنم. همه این چیزایی که شما دارین میگید و درویش قبلا به هم گفته بوده.
واقعا یه جن زن رو سر فؤاد سایه انداخته. حالا چی میشه دخترم؟ فؤاد من چش میشه؟ من که سر در نمیارم اصلا. حالا چی کار کنی؟ چطوری؟ چجوری دخترم به فؤاد کمک کنی؟ Be